به رویاهامندان و عمل کنندگان خوش آمد میگیم. به سفری در ذهن یکی از عمیق‌ترین معلمان عرفانی قرن 20، نویل گادارد. مردی که باور داشت نیروی تخیل انسان میتونه ساختار واقعیت رو باز کنه و عمیق‌ترین خواسته هامون رو به واقعیت برسونه. در دوران تحولساز دهه 1930 تا 1970 گادارد اصول انقلابی خودش رو به اشتراک گذاشت و آشکار کرد که زمان و مکان چیزی جز بوم نقاشی برای تخیل نیستند. اما این خواسته برآورده شده‌ای که اون ازش حرف میزنه دقیقاً چیه؟ این هنر و علم تحقق رویاست. حقیقتی عمیق که میگه افکار درونی ما میتونن به واقعیت‌های بیرونی ما تبدیل بشن. و شاید از خودت بپرسی که چرا درک این موضوع برات مهمه؟ چون یاد گرفتن کلید تحقق خواسته ها دری روبروی زندگی باز میکنه که توش آرزوهات فقط رویاهای دور نیستن، بلکه تجربه های واقعی و زنده‌ات هستن. با ما همراه شو تا راز تبدیل رویاهات به بخشی از زندگی روزمره‌ات رو باز کنیم. با تکیه بر خرد بی زمان نویل گادارد. فرقی نمی‌کنه که از قبل با آموزه های نویل آشنا باشی یا تازه بخوای مسیر تحقق رو شروع کنی. این راهنما سکوی پرتاب توه به سوی زندگی که با قدرت خواستی برآورده بشه و متحول بشه. بریم شروع کنیم. نویل گادارد در سال 1905 در باربادوس به دنیا اومد. برای دنبال کردن رویاهای بازیگری به آمریکا سفر کرد. اما به جای اون سرنوشتش رو به عنوان یه معلم معنوی پیدا کرد. سخنرانی‌ها و کتاب‌هایی که از دهه 30 تا 70 میلادی نوشت، حاصل یک عمر وقف شده به باز کردن قفل قانون جذب بود. فلسفه نویل روی این اصل استواره که تخیل همون خدای درون انسانه. اون باور داشت که واقعیت بیرونی بازتابی از حالتهای ذهنی ماست و با تغییر اونها واقعیتمون هم تغییر میکنه. این اصول ساده‌اند ولی عمیق. حس داشتن چیزی که میخوای رو همین حالا داشته باش. از تخیلت استفاده کن و اون رو با وضوح کامل ببین. به واقعیت داشتنش ایمان داشته باش. طوری زندگی کن که انگار همین حالا واقعا داریش. با عمل کردن به این اصول خودتو با خواستهات همراستا میکنی و اجازه میدهی که اون خواسته ها توی دنیای فیزیکیت ظاهر بشن. روش های نویل فقط برای ایجاد تغییرات بیرونی نیستن، بلکه هدفشون تغییر از درون خود آدمه. اگه تا اینجای ویدیو لذت بردی، حتما ازمون حمایت کن با لایک کردن و سابسکرایب کردن کانال تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندی. پایه‌های تحقق از دید نویل گادارد. 1. قدرت تخیل. نویل باور داشت که تخیل فقط خیال بافی نیست، بلکه یه نیروی الهی درون هر انسانه. یه نیروی خلاق که میتونه واقعیت رو شکل بده. برای استفاده از این قدرت اول باید بهش آگاه بشی و به تواناییش باور داشته باشی. با هدف و وضوح تخیل کن، چون تصاویری که در ذهنت میسازی نقشه آیندت رو طراحی میکنه. 2. احساس خواسته برآورده شده. نویل میگفت احساس همون رازه. برای تحقق خواستت باید احساس کنی که انگار همین الان بهش رسیدی. فقط مثبت اندیشی نیست، بلکه یه باور عمیقی که اون خواسته همین حالا وجود داره. این احساس قوی به ذهن ناخودآگاه سیگنال میفرسته و باعث میشه آرزو توی واقعیت شکل بگیره و حرکت ایجاد کنه. 3. زندگی کردن در نقطه پایان. یعنی چی؟ یعنی زندگیت رو بر پایه این باور بچینی که انگار اون خواستت همین حالا برآورده شده. نه اینکه امیدوار باشی، بلکه مطمئن باشی.
نویل میگه این کلید تحقق خواسته است. اگه طوری رفتار کنی که انگار خواستت الان توی زندگیته، دیگه فاصله بین الان و هدف نمیمونه. با این روش باورها، رفتارها و واکنشهای دنیا با اون چیزی که میخوای هماهنگ میشن و زندگیت مطابق با خواستت شکل میگیره. راهنمای مرحله به مرحله برای تحقق خواسته ها. 1. شفاف‌سازی خواستت. برای شروع تحقق باید دقیقاً بدونی چی میخوای، نه خواسته های زود گذر، بلکه آرزوهای عمیق و قلبیت. این شفافیت میشه نقطه تمرکز تو. اونو بنویس، با کلمات یه تصویر واضح ازش بساز و مطمئن شو که این خواسته با ارزش‌ها و هدف بالاتر وجودیت همراستا باشه. پس از خودت بپرس چرا اینو میخوام و چطور زندگیم رو بهتر میکنه. این نوع درونگری باعث میشه آرزوهای مبهم تبدیل به نیتهای شفاف و مشخص بشن. یعنی یه جهت واضح و روشن برای انرژی و تخیلت فراهم میکنی. 2. استفاده از تکنیک‌های تجسم. وقتی خواستت رو واضح و دقیق مشخص کردی، وارد کارگاه ذهن بشو. از طریق تجسم توی ذهنت صحنه‌هایی رو بساز که خواستت همین الان برآورده شده. از تمام حواس پنجگانت استفاده کن تا تجربه رو زنده تر کنی. طعم‌ها رو حس کن، صداها رو بشنو، لمس کن، بو کن، ببین. هر چقدر این تصویرسازی کاملتر باشه، تأثیرش بیشتره. تمرین منظم به ویژه قبل از خواب این تصاویر رو توی ناخودآگاهت حک میکنه. اونو تبدیل به یه مراسم روزانه کن. یه جای آروم پیدا کن، بدنت رو ریلکس کن و بذار ذهن خلاقت اون واقعیتی رو بسازی که دلت میخواد. این تمرین مداوم باعث میشه خواستت در دنیای نادیدنی واقعی بشه و آماده ظهور در دنیای فیزیکیت بشه. 3. پرورش احساس داشتن خواسته. پایه و اساس روش گادارد پرورش همون احساس خواسته برآورده شده است. بعد از تمرین تجسم ازش با حس رضایت و خوشحالی بیرون بیا، انگار که واقعا خواستت مال تو شده. این حس رو با خودت ببر توی زندگی روزمرت. بذار توی رفتارت، حرفات، حالت چهرت این اطمینان و شادی جاری باشه. اینجا بحث تخیلات کودکانه نیست، بلکه یه هماهنگی عمیق بین حالت احساسی و واقعیتی که داری خلق میکنی. تو داری یه فضای درونی میسازی که اونقدر با خواستت آغشته شده که دنیا ناچار میشه بازتابش بده. 4. حفظ ایمان و کنار آمدن با تردیدها. تو مسیر تحقق خواسته، حفظ ایمان وسط دریایی از شک‌ها یه مهارت خیلی مهمه. شک طبیعیه، ولی میتونه نشونه‌ای باشه برای اینکه دوباره به خواستت ایمان بیاری. وقتی تردید اومد سراغت، بشناسش، ولی تمرکزت رو دوباره روی خواستت بذار. از تأکیدهای مثبت استفاده کن که تصویر خواستت رو تقویت کنن. یاد موفقیت‌های قبلیت بیفت تا اعتماد به نفست بیشتر بشه.